عزیز، سارا هستم. شما را خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هر جایی که هستین جور و خوش و خوب سرحال باشین. ویدیو امروز در مورد آموزش آهنگ بسیار زیبا از احمد ظاهر عزیز، همون سبک احمد ظاهر عزیز اینجا آموزش میتم و با متوان خودم. البته شما میفهمین دوستای عزیز که من یک شاگرد هستم و من یک نوازنده هارمونیوم نیستم. فقط من خواهش که از پیش ما دوستای ما میکنن، کوشش میکنم که همو آخرین کوشش خودم میکنم که به شکل و از خوبش خدمت شما ارائه کنم. اما شما ایره بفهمین که من نوازنده هارمونیوم نیستم و همچنین استاد موسیقی هم نیستم. این آهنگ به فرمایش یکی از دوستای ما تهیه میشه که آهنگ بسیار زیبای استاد زلاند و احمد ظاهر عزیز که فکر میکنم از آهنگ اصلا از استاد زلاند است و من امو سبک احمد ظاهر عزیز اینجا کوشش میکنم که آموزش بدم. شاعر از این آهنگ ای شعله azin ای عشق آتشین. شاعر از این سلیمان، استاد سلیمان لایق است و کمپوزیشنش فکر میکنم که استاد زلاند باشه، ولی من متیقن نیستم. هر کسی که میفهمید لطفاً به زیر ویدیو بنویسه که ما هم درست دقیق بفهمم، اما فکر میکنم که از استاد زلاند عزیز است. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم و پیش از پیش ما از شما پوزش میخوایم اگر که دی ویدیو کمی ها و کاستی ها دیدین. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم. دوستای عزیز، آهنگ از اسکیل راگ پهلوی است، یعنی اسکیل راگ پهلوی است، خود راگ پهلوی نیست. اسکیل فریجین اسکیل که در موسیقی اروپایی میگن، ای از اون اسکیل فریجین اسکیل می باشه و ما آهنگ دوباره از این سی تمرین میکنیم. اسکیل ما یک دفعه اینجا نشان میتم. سری گما با دانی سانی دباما گر آهسته‌ای. آهنگ از پا شروع میشه.
ای درد واپسین. یک انگشت انتریش هم از امی کرد است، یعنی که از سی ماینر کرد است، ولی این ورژن است. از این قسمت شروع میکنیم. همراه یک انگشت دوستای عزیز، در از این آهنگ سه تا ریتمش سه تا ماتره داره و ما در اینجا ریتم والس استفاده کردیم. تمپویش 15 ماندیم، البته به اساس اپلیکیشن دوست ما که ما همیشه معرفی کردیم این اپلیکیشن
که دمون 16 والس و تمپوی از او را ما 15 انتخاب کردیم. میریم یک جای امرای ریتم هم ایره تمرین میکنیم. عزیز، ای بود موضوعی ویدیو امروز ما. امیدوار هستم که ما به شکل درستش آموزش می آهنگ به شکل درستش تانسته باشم که در خدمت شما ارائه بکنم. لطفاً دوستای عزیز کامنت ها را فراموش نکنین، لایک و سابسکرایب فراموشتان نشه. دوستای عزیز، من از شما بسیار رفیقانه و دوستانه تقاضا میکنیم که ویدیوها را در فیسبوک های خود شیر کنین تا که این کانال رشد کنه و ما تشویق شویم و زیادتر
جرأت کنیم و بخوایم که در خدمت شما باشیم و زیادتر در قسمت ما وقت بگذارانیم. تا هفته دیگر شما نازنینان را همه را به خدا میسپارم. بای بای.